مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابقه یادتونه یعنی تیم میگه که منم داشتونی رو های گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین. نمیتونم بگم خوشحالم به خاطر اتفاقات عجیب و غریبی که این روزها داره در داخل ایران میفته و امروز قصدم که در برنامه پشت پرده افشا بکنیم پشت پرده های مرگ مشکوک خانم مهسا امینی، دختر 22 ساله‌ای که خبر فوتش هم در رسانه‌های داخل ایران و هم در رسانه‌های خارج از ایران جنجال‌های زیادی رو به پا کرده و تا این لحظه هیچ یک از مقام‌های مسئول داخل ایران پاسخ درست و شفافی از علت فوت خانم مهسا امینی ارائه نکردن. خانم مهسا امینی که در ایستگاه مترو شهید حقانی توسط ماموران گشت ارشاد بازداشت میشه و بعد از اون هم خبر فوتش در رسانه‌ها منتشر میشه. ماموران پلیس آگاهی اومدن برای اینکه این قضیه رو ماسمالی و جمعش بکنن، تصاویر دوربین‌های مداربسته رو نشون دادن که میگفتن که پلیس تهران و ماموران گشت ارشاد خانم مهسا امینی رو حتی لمسش هم نکردن و خانم مهسا امینی به مرگ طبیعی فوت کرده. اما وقتی ما میریم و صحبت‌های خانواده مهسا امینی، مادر و پدر مهسا امینی، داییش و نزدیکان مهسا امینی رو میبینیم و میشنویم که امروز برای شما باز هم صحبت‌های پدر مهسا امینی رو منتشر خواهم کرد، میگن که مهسا سابقه هیچ بیماری، حتی سرماخوردگی کوچیک رو هم نداشته. حالا میگن که شاید اگر رفته بیمارستان هم فقط به خاطر یک اتفاق جزئی بوده ولی بیماری بزرگی نداشته و این صحبت هایی که رئیس پلیس و افراد مختلف میکنن که سابقه بیماری داشته، نمیدونم مشکل عصبی داشته، مغزش مشکل داشته، قلبش مشکل داشته، کاملا دروغه. و البته تصاویر دوربین‌های مداربسته هم که پخش شده، پدر مهسا امینی میگه که کات شده بوده که امروز میایم تحلیل و آنالیز میکنیم در این ویدیو تصاویر دوربین‌های مداربسته لحظه ورود خانم مهسا امینی رو به منطقه‌ای که پلیس در نظر گرفته بوده، محلی که پلیس در نظر گرفته بوده برای نگهداری افرادی که به ذم اینکه این افراد بدحجاب و بی‌حجاب هستن رو میبرن اونجا و بهشون آموزش میدن که تصاویر دوربین مداربسته رو من برای شما آنالیز میکنم و یه سری نکات کلیدی و پشت پرده داره که به شما توضیح خواهم داد روی تصاویر. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش: مقام‌های مسئول داخل ایران به جای اینکه بیان واقعیت رو به مردم بگن، به وسیله رسانه‌های زیر نظر خودشون که با پول و چیزهای مختلف تأسیسش کردن و مال خودشون هستش، سعی میکنن که این قضیه رو ماستمالی بکنن و ردش کنن بره. ولی این ور قضیه که مردم هستن و بهترین قاضی هستن زیر بار نمیرن، چرا که مردم هم تجربه برخورد و تجربه درگیر شدن با ماموران گشت ارشاد رو دارن و میدونن که چقدر ماموران گشت ارشاد به صورت وحشیانه و عقده‌گونه برخورد میکنن و صحبت رئیس پلیس تهران و سایر افراد رو قبول نمیکنن که میگن که آره اینا با لطافت و مهربانانی و نمیدونم صحبت‌ها میان مردم رو هدایت میکنن و میگن که یه سری از افرادی که توی گشت ارشاد جای مختلف هستن سرشار از عقدن. نمیخوام بگم همشون که اصل عدالت رو زیر سوال ببرن، اما خیلی هاشون. قطعا شما هم برخورد کردید با این افراد اگر توی ایران بودید، با ماموران گشت ارشاد و جدیدن هم مد شده توی فرودگاه و جای مختلف هم ایراد میگیرن به افراد و میگن که یا باید حجابتون رعایت بکنید و به زور برید تو بهشت یا به زور میبریمتون تو بهشت، یعنی میکشیمتون که قشنگ برید تو بهشت. بعد از اون برای قضیه هم میسه افراد میان میگن که خب به هر حال توی ایران اسلام فلان بیسان باید تابع شریعت و نمیدونم چی اسلام باشه. بابا تو همون قرآنش هم گفته که آقا شما در این که بخواید تو دینتون آزاد باشید آزاد باشید، لا اکراه فی الدین، یعنی در انتخاب دین هیچ اجباری وجود نداره و خود خدا گفته که آقا من اگه بخوام، خدا هم دیگه ما اگه از خدا بالاتر هم داریم، من اگه بخوام میتونم همه مردم رو هدایت بکنم به سمت بهشت، همه رو هم با حجاب بکنم، همه رو هم بهشون آل بدم. اما قدرت انتخاب برای خود آدما گذاشتم. خدا قدرت انتخاب گذاشته، ماموران گشت ارشاد نذاشتن و گفتن که ما انتخاب میکنیم که پوشش چی باشه. چیزی که در همه جای جهان قفله، فقط توی ایران آزاده و با این توجه به این ارشاد کردنه همه مردم جهان میرن تو جهنم و فقط کسایی که
حجابشون رعایت بکنن یا اینا ارشادشون بکنن میرن تو بهشت دیگه، یعنی طبق ادعای این افراد دیگه. بقیه میریم تو جهنم، هر کی هر جای دنیا هست میره تو جهنم اگه بخوایم با متر اینا بریم جلو. از اون برای قضیه خب مردم هم میگن که آقا ما اصلا کاری به این نداریم که آقا شما میگید که ما اینو دست زدیم یا نزدیم، ما با اصل موضوعی رو مشکل داریم که شما آقا به زور ما میگی آقا باید فلان کارو بکنیم فلان کارو نکنیم. با اون زوره مشکل دارن دیگه. الان کاسه صبرشون پر شده دیگه، لبریز شده دیگه. ما داریم میبینیم دیگه یه سری از افراد معروف و مشهور توی ایران و سلبریتی ها توی ایران واکنششون دادن و به محض اینکه اعتراض خودشون رو رسانه‌ای کردن حالا تو اینستا جای مختلف، ما ببینیم که سریع انگ نمیدونم منافق و ضد انقلاب و چیزهای مختلفشون میزنن. نمونهش علی کریمی بود که اومد اعتراض کرد و بهش انگ منافق رو زدن توسط رسانه‌های خودشون داخل ایران. و منافق شمایی هستید که پول اون مملکت رو میگیرید و بچه‌ها آقازاده ها و فاضل آبزاده هاتون رو میفرستید خارج از کشور. پول اون مفت اون مملکت رو میگیرید، خب بچه‌هاتون هم تو اون مملکت باشن. یعنی ببینید چقدر گند زدن تو اون مملکت که بچه‌های خودشون حاضر نیستن تو اون مملکت بمونن. همشون توی دیسکوها و پارتی‌ها و جای مختلف در حال اشغالن. بابا اگه شما بلد بودید بیل بزنید اول باغچه بیل خونه و خانواده خودتون رو بیل می‌زدید، نه مال مردم رو. بعدش هم میگید که اگه خوشتون نمیاد ول کنید برید، مگه شاید خیلی از مردم پول نداشته باشن باید بمونن و اون زوره رو تحمل بکنن. ولی این اتفاق هم باعث شد خب به هر حال یه سری از رسانه ها و افراد مختلفی که خارج از کشور هم هستن اونا هم قلاب خودشون رو بندازن و ماهی خودشون رو بگیرن. ما میبینیم که توی شهرهای مختلف یکی پس از دیگری حالا سرعت اینترنت هم خیلی اومده پایین. دو سه تا شهر رو که اصلا کلا اینترنت قطع شده. کلمه مهسا امینی رو توی همراه اول بخواد برای کسی دیگه بفرستی دیروز که قطع بود، حالا نمیدونم امروز وصل شده یا نه. ببینید چقدر سیستم مدیریتی خفنه که وحشت دارن از اسم مهسا امینی. بابا وقتی یه چیزی رو مردم باهاش مخالفن چه اصراری دارید اجراش بکنید؟ من نمیفهمم که اینقدر هم بخواد بیاد این قضیه رو محدودش بکنید، نمیدونم مردم رو محدود بکنید و بگیرید و ببرید و بزنید و ماشین ضد شورش بیارید و فلان بکنید و بیسام. مخالفن دیگه. حالا یکم حرف میزنه بهش میگن نمیدونم امام و انقلاب و اسلام رو به خطر انداخت. بعد سر چی میخوام مثلا همین ایراد گرفتن؟ سر این پوشش قبلا هم گفته بودم، یعنی شما نگاه بکنید پوشش خانم مهسا امینی نه ایرادی داره. نمیدونم به قول مادرش میگفتش که اصلا مانتو منو پوشیده بود، انقدر گشاد بود و رو زمین کشیده میشد. به خاطر اینکه گشت ارشاد بابت بازداشته هر کدوم از این افراد پورسانت دریافت میکنه. قبلا هم گفتم هر چی بیشتر بگیره بیشتر میره تو جیبشون. یعنی هر چقدر بیشتر گاز بگیرن بیشتر به دست میارن پول. پورسانت بیشتر میره. حالا بودجه مفتی اومده بعد خرجش کنن دیگه. اگه الان گشت ارشاد منحل بشه بودجهشو میخوام ببرن کجا دیگه؟ جای دیگه ندارن بخوام براش نقشه بکشن چاله بکنن براش. یا حالا اینجا هستش دور هممون داریم دور هم دیگه میخوریم و میچاپیم و مردم هر کی حرف زد میزنیم تو سرش و اینترنت رو قطع میکنیم. از اون طرف میان چیکار میکنن وقتی مردم میریزن تو خیابون و اعتراض میکنن؟ رسانه‌های داخل ایران به حال میخوان یه جوری پوشش بدن خبر رو. چه جوری پوشش میدن؟ میرن چند تا از این یقه بسته‌های خودشون رو ور میدارن، یقه سفیدای خودشون رو میبرن تو خیابون. دوربین خودشون هم میبرن تو خیابون، نه دوربین مردما، نه دوربین خودشون. میرن پرچم ایران رو آتیش میزنن، میرن قرآن رو آتیش میزنن. خودشون هم تصاویر رو میگیرن تو رسانه‌های داخلی خودشون پخش میکنن، میگن ببینید معترضا رو، اینا منافقن، اینا قرآن آتیش زدن. یه سری از افرادی هم که اعتقادات مذهبی دارن ولی مخالفن و میخوان اعتراض بکنن میگن اوه قرآن آتیش زدن، تموم شد. بازی با اعتقادات مردم میکنن. کیا؟ همونایی که رسانه‌های داخلی دستشونه و شروع میکنن به مردم دروغ گفتن. این یه ترفندیه برای اینکه بخوان این قضایا رو ماسمالی بکنن. موضوع دوم، میان و اطلاعات سوخته و غلط رو تزریق میکنن به یه سری از این رسانه‌های اینوری که اصلا کلا تکلیفشون مشخصه. نمونهش این خبر هستش که ایران اینترنشنال منتشر کرده. تصاویر اختصاصی از سیتی اسکن مهسا امینی از سوی یک گروه هکری در اختیار ایران اینترنشنال قرار گرفته است. بابا بیمارستان ایران فشل اینترنت نداره، مثلا هکر بیاد مثلا هک کنه مثلا اطلاعات
بیمارستان ورداره بده، انگار مثلا بیمارستان امریکاه. یعنی همون اولش مشخص خبر لافه. ولی من بچه حواسم 50 کیلومتر تا آبادان فاصله دارم، شما اگه اونجا 200 کیلومتر فاصله دارید. انگار مثلا بیمارستان چقدر هوشمنده که به اینترنت وصل بشه، بخواد هک بشه اطلاعاتش برداشته بشه. بعد نوشته که نشانگر شکستگی جمجمه در سمت راست سر او در اثر عوارض ناشی از ضربه مستقیم به جمجمه است. اختصاصی ایران اینترنشنال. بعد ما نگاه میکنیم تصاویری که هست، این تصاویره. خب نه نشانه از شکستگی جمجمه اصلا چیز، تصاویر فیک رو چپوندن به ایران اینترنشنال که پخش بکنه. چرا این کار رو میخوان بکنن؟ میخوان که بگن که نه، به مرگ طبیعی فوت کرده. این مرگ طبیعی رو داشته باشید، این کلمه طبیعی رو جلوتر باش کار داریم. بعد از اون طرف خبرگزاری پشمک خیاری فارس که خودش اصلا اسمش لوگوش که کپیه که کاری باش نداریم، اینا کلا نگم براتون، گفته که بله این تصاویر سیتی اسکنی که ایران اینترنشنال پخش کرده کاملا درسته، ولی نه آثار شکستگی هست، نه آثار فلان، نه آثار نمیدونم ضربه و خونریزی. قشنگ به معنای واقعی کلمه اومدن و همون رسانه رو با خاک یکسان کردن، گفتن که نه ضربه بوده نه خونریزی بوده. آره مثلا توی ایران شما گشت ارشاد که سوارتون میکنه میبرتتون به صورت خودجوش 2 سکته میزنید، هم سکته قلبی هم مغزی. خانم مهسا امینی 2 سکته زده بوده طبق صحبت‌های پزشکا، هم سکته قلبی کرده هم مغزی. و تمام متخصصا هم گفته بودن که ایشون به سرش ضربه خورده و دچار ضربه مغزی شده. حالا نکته‌ای که وجود داره، اومدن گفتن که خانم مهسا امینی نمیدونم بیماری داشته از بچگی و چیزهای مختلف و اینا. بریم صحبت‌های پدر خانم مهسا امینی رو خدا بیامرز مهسا امینی رو بشنویم چی میگه، اصلا پدرش راجع بهشون چه صحبتی داره. اینا فقط بلند شده گفته آقا من شهرستانی ام، جای رو بلد نیستم، خواهش منو نبرید. وقتی بردن پاس توی زیر صدا هم صدای عزاداری میشنوید. خب به هر حال پدر مهسا داغدار بوده دیگه، این صدا به خاطر همه چون باش مصاحبه که دوباره یک فیلم کوتاهی رو نشون دادن. این فیلم‌ها باور کن تمامش غلط بود. من تهران چیزی دیگه به من نشون دادن. میگن فیلم منتشر کردن. پدر مهسا امینی میگه که این فیلم‌ها غلط بود. حالا فیلم‌ها رو جلوتر براتون آنالیز میکنم. و ببین چی میگه. چی نشون دادن تو تهران مثلا بین 3 دقیقه فیلم نشون داد، 2 دقیقه خط بود. بعد فاصله ساعت من خودم دیدم. در فاصله ساعت کلا غلط بود. یعنی اون فیلم واقعا غلط بود، اصلا من مورد تایید من نیست. پدرش میگه که این فیلم مورد تایید من نیست. فیلم دوربین مداربسته‌ای که پلیس برای مثلا که بخواد جواب قانع کننده بده به خانواده‌اش و به مردم، میگه که مورد تایید من نیست. خب بعد از اونم تو پاسگاه که نگهش داشته بودن 115 رو آورده بودن، 115 45 دقیقه اونجا فیلم نشون دادن، فقط دور و بر خودشون میچرخیدن، یعنی عکس العملی کاری نمیکردن براش. یعنی 45 دقیقه طول کشید از اون موقعی که افتاد تا داخل همون محوطه میچرخیدن، اصلا نمیدونستن چیکار کنن. بعد از اونم اول استقلالی میکنه، اگه زود بهش میرسن یا زود میبردن به این مرحله نمیشد، یعنی به خون مغزش حداقل میرسیم به ضرر مغزی نمیشد. آقا من شهرستانی ام، جای بلد نیستم، من رو چرا آورد اینجا؟ پوشاکمو ببینید خیلی مانتوی قشنگی پوشیدم، من هیچ جام دیده نمیشه اصلا. 2-3 بارم اینجوری کرد، مانتوشو بلند کرد، پوشاکش واقعا پوشاک پوشیده بود. بعد از اون وقتی بردن به اورژانس برده بیمارستان، کسی باهاشون نرفته اصلا بیمارستان، تنها خودشون برده بودن. داداشش هم باش نبردن، نذاشتن بره. بعد اورژانسی که میبره بیمارستان به پرستارات با من صحبت کردن، پرستارا گفتن اصلا آقا این بی نشون بود، ما نمیدونستیم، گفتیم آقا اینو چیکار کنیم، این مال کیه؟ گفتن تو خیابون پیدا کرد. بعد مشخص نبود، خوب بود داداش باهاش بود، داداش هم کتاب بیمارستان رو پیدا کرده و رفته اونجا، اونا فهمیده. اون موقع به من زنگ زدن گفتن آقا یه دختری رو آوردن اینجوری، ولی اصلا من پیداش نمی‌کردم، نمیتونستم پیداش کنم. کجا میرفتم؟ نه ادرسی داشته، نه مشخصات داشته، هیچی نداشته. به حرف دکترام اونجا که من باهاش صحبت کردم گفتن اگه 10 دقیقه زودتر میرسید خون به مغزش می‌بردن بیمارستان، اینجور نمیشد. فشار خونش به از قطع شده بود به مغزش.
اینطوری شده، ولی استقلالی رو میتونستن درست کنن، ولی اینقدر دیر برده بودن که متاسفانه. اون موقع که شما فیلم رو دیدین بهشون گفتین که ما این فیلم رو قبول ندارم. به خودشون هم گفتین؟ به خودشون هم گفتم. چی میگفتن؟ حتی گفتم این فاصله چرا قطع شده؟ این همینجوریه. گفتم چی همینجوری؟ من مگه آدم نیستم؟ مگه نخرم نمیفهمم؟ این تمام فاصله بین فیلم قطع شده، کجاست این فاصله؟ دیگه من اینقدر ناراحت بودم زدم بیرون، اومدم بیرون جوابش ندادم، گفتم اصلا نمیخوام. اینا کلا بعدش میگفتن اصلا بیماری داشته، سر داشته، بیماری قلبی داشته، بیماری مغزی داشته، هزار جور بیماری چیز نداشته، هیچ گونه بیماری اصلا. 22 سال مگر برای یه سرماخوردگی ساده درمانگاه رفته باشه، ولی اصلا درمانگاه هم نرفته. اینا اول الکی در آورد، اصلا درمانگاه هم نرفته. خب سرماخوردگی ساده شاید نه، منو نمیخوای شما خودتون اجرا کنید. گفته بودن که شبانه هم موقع که تبریز آوردن، درست؟ آوردیم تبریز، میگفتن همیشه باید خاک سواری بشه. آوردن داخل ساعت 3:30 4 من اینو گفتم اگر اینجور میخوای خودتون ببرید، من اصلا نمیخوام بیام، ولی من میگم تو ازم گم شده. اینجوری بوده برنامه. ممنون میشم. دست شما در نکنه. بله اینم صحبت‌های پدر مهسا امینی بود. چند تا نکته داشت. نکته اول این که میگفتش که وقتی بردنش بیمارستان گفتن این تو خیابون پیدا کردیم، نگفتن اینو ما نمیدونم توی اصطلاحاً نیروی انتظامی برندش کردیم و بیاریمش اونجا. چرا؟ چون مسئولان بیمارستان نرن گزارش دادن به رسانه. و بعد از اون گفتش که 45 دقیقه ماموران اصطلاحاً اورژانس دیر رسیدن به محل. خب حالا ما بخوایم این که این قضایا رو بخوایم مثل پازلوار کنار هم دیگه بذاریم، من تصاویر دوربین‌های مداربسته‌ای که رئیس پلیس تهران منتشر کرده بود، این تصاویری که می‌بینید اینجا یک دونه کنفرانس مطبوعاتی میذاره رئیس پلیس تهران بزرگ و تصاویر دوربین‌های مداربسته بیمارستان رو برای خبرنگارها منتشر میکنه. اما نکته‌ای که وجود داره، تصاویر فاقد تاریخ و ساعت. اومدن این بالا اینجا یه چیزی رو منتشر کردن اینجا که مثلا تاریخ و ساعت از قبل اومدن ادیت کردن، یه دونه تاریخ و ساعت گذاشتن. کاری نداره که شما یه دونه کرونومتر میذاری رو تصویر، کی میفهمه مثلا این مال خود دوربینه یا با ادیته. ولی از کات شدن تصاویر شما میتونید متوجه شید. مثلا حالا جلوتر بریم بهتون توضیح میدم. مثلا از دقیقه 1 تا 3 خب صحبت بوده، 20 دقیقه افتاده رو زمین و یه 5 دقیقه مثلا دوباره اصطلاحاً 5 دقیقه بعدش ماموران اورژانس اومدن، اون 20 دقیقه وسط رو کات زدن، تایمر بالا رو یه جوری تنظیم کردن که مثلا 3 دقیقه گذشته. تایمر رو خودشون دستی عوض کردن با ادیت، کاری نداره که. وگرنه دوربینای مداربسته خیلی شیک و مجلس همه میدونن دیگه، شماره دوربین رو میزنن، چیزهای مختلف رو قشنگ بالا برای خودشون چیز خوشگل ادیت زدن. خب حالا این یکی از باگاش بوده که تاریخ و ساعت نداشته. اما بریم روی تصاویر، من به شما توضیح بدم که اصطلاحاً این تصاویر چه نکات مهمی رو داره. خانم ملاحظه می‌فرمایید از گشت خارج میشن. نکته‌ای که وجود داره این هستش که یک، هوا روشنه. لحظه‌ای که این افراد من هوا روشنه و میتونیم هم رفرنس بزنیم به ماشین‌هایی که اینجا رد میشن و چراغاشون اصطلاحاً خاموشه، چون اگه هوا تاریک بشه تقریباً چراغ روشن میشه. اینجا میگه که از ون پیاده میشن. خب الان در واقع بعد تصاویر دوباره کات میخوره، میگه که از ون که پیاده شدن اوردنشون توی این سال. اینجا وارد ایوان میشن، میان داخل اون گشت امنیت اخلاقی. بعد نگاه کنید بلافاصله نگاه کنید، میگه که از این دره که رفتن تو، از این دره که رفتن تو وارد این سالن شدن، یعنی از اینجا وارد این شدن. یه بار دیگه از این دره، ادعای رئیس پلیس اینه دیگه، میگه که از این دره که رفتن تو وارد این سالن شدن. اینجا میان داخل کلاس. بله. کلاس مرتب منظم. همین که دارم با پوشش هم شما نگاه بکنید روی تصویر، قشنگ توی اینجام کاملا توی تصویر مانتو به این بلندی، یعنی نگاه کنید یه وجب مونده که بخوره زمین، کاملا مشخصه که پوششش هم حتی توی این تصاویر کامله، ولی باز هم این تصاویر کات شده. همینجا میبینید سرحال شاداب، روی تصاویر دوربین مداربسته سرحال شاداب بودن تشخیص دادنشون. دمشون گرم واقعا. خب
بعد اینجا تصویر یه کات میخوره، اگر نگاه بکنید به پنجره هم روشنه، یه کات میخوره هوا تاریک میشه. یعنی فاصله بین این کات تا این کات چیزی میتونه تقریبا بین 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم باشه. اگه شاداب بودنه رو رئیس پلیس میتونه تشخیص بده از روی تصاویر دوربین مدار بسته، ما میگیم 5 ساعت گذشته، کنتور نمیندازه که، ما میگیم 5 ساعت گذشته. بله. به سوال خبرنگار گوش بدید چی میگه. داریم نسخه کامل فیلمتونه؟ نه کلش نیست. میگه بله نه کلش نیست. پس شما ببخشید این گفتگو مطبوعاتی واسه چی گذاشتید اگه نسخه کامل رو نیاوردید؟ بقیه اینجا میان سوال میکنه. ما خودمونم دیده بودیم. مشکل من چیه؟ میگه اون لباس آره توضیح میده که مشکل اینجا میفته روی زمین، یعنی به نوعی حالش بد میشه و اینجا دیالوگا رو نمیان منتشر بکنن. چه دیالوگی رفته بوده؟ این بوده برو بابا فیلم بازی نکن، ما خودمون این کاره، روزی 100 نفر می اینجا خودشونو میزنن به قش ضعف، بشین سر جات، در صورتی که واقعا طرف حالش بد شده بوده. و کلا نیم ساعت اصلا تحویل نگرفته بودن خانم مهسا امینی، گفتن برو بابا چرت و پرت چرا داره میگی. و کلا یه دم که اونجا بودن اونا هم خب فکر میکنن که شاید این داره فیلم بازی میکنه دیگه. اما اینجا کات میخوره تصاویر، نگاه کنید اینجا نیم ساعت بعده که واقعا متوجه میشن که حالش بد شده و اینجا تازه مامورایی که مسئولای اورژانس میان. اول خیلی وقتی که بیان توجه میشن که این پزشکیا چیز بهیار و پرستار ماست که بلافاصله بالا سرش میاد. بلافاصله کجا بلافاصله اومده؟ اول شما یه نفر اونجا حالش بد بشه بلافاصله بهیار میارید، 6 تا فش خارمادر بهش میدید، بهش میگید بشین سر جات، ما خودمون این کاریم. بعد از اینکه این مراحل گذشت دیدید طرف واقعا داره میمیره، بالا سرش بهیار میارید، میگید بلافاصله. خب بابا مردم اینا رو میفهمن چون خیلی هاشون اینجا رو تجربه کردن. عجب. الان بعد از این دو تا عزیزان اورژانس میاد. آره اورژانسی هم طبق صحبت پدر مهسا امینی که میگفت 45 روز بعد بالا زمان دوربین کاملا مشخصه. میگه زمان دوربین کاملا مشخصه. خب کاری داره شما بردارید مثلا اینو ادیت کنید بندازید رو تصویر؟ حدود اینا الان دوستان اورژانس اومدن، موتور لانسی که اونجاست با تجهیزات اومدن. خب حالا نکته وجود داره، من یکم میبرم جلو و توضیحات رو بشم. اینجا میگه اورژانس میاد، تصاویر بعدی که کات میشه اینه. اینجا لو میده دروغ پلیس رو. نگاه کنید اینجا تصویری که کات میشه راهروی رو نشون میده که از اینجا طرف آوردن توی این راهروه. خب سوال اینجاست اگه این راهرو وجود داشته که شما الان دارید نشون میدید، پس لحظه‌ای که اینا وارد این سالن شدن، اینا اول وارد یه راهرو شدن، یعنی اول از این ایوانه که به قول خودشون اومدن داخل رفتن وارد یه راهرو شدن، بعد رفتن توی اون یکی اتاقه. یه ضرب از این دره که نمیتونن رفته باشن اونور. که چرا تصاویر راهرو رو پخش نمی‌کنید؟ منابع مطلع به من گفتن که اول از همه ور می‌دارن و اینا رو به خط می‌کنن توی راهرو رو به دیوار، چراغا رو هم خاموش می‌کنن و پشت دیوار شروع می‌کنن الفاظ رکیک رو گفتن و عقده‌هاشون رو خالی کردن. اونجا خانم مهسا امینی باشون درگیر میشه و 2-3 بار سرش رو می‌کوبونن به دیوار. و سوال اینجاست که پلیس چرا لحظه ورود این افراد توی راهرو رو نشون نداده و بلافاصله بعد از این تصاویر کات زده به این سالن؟ تصاویر راهرو رو هم نشون میدادید دیگه، چون ما میبینیم که اینجا طرف رو میبرن به این راهرو. این تصاویر راهرو کجاست؟ زمان ورود خانم مهسا امینی. ببینید اینجا توی این راهرو احیا رو انجام میدن و البته ما تصاویر دیگه ای داریم. ببینید تصاویر راهرو رو نشون میدن و بعدش بیرون نشون میدن. پس یک ایوان وجود داشته که اول از اون ایوان میرفتن تو راهرو زدنش و بعدش بردنشون به اون سالانه. حالا قراره که دادستانی ورود بکنه، قوه قضاییه ورود بکنه. اگر اونا ورود بکنن اونا مطمئن باشید که این تصاویر هم به بیرون درس خواهد کرد و مجبورن به مردم واقعیت رو بگن. دیگه نمیتونن این قضیه رو ماسمالی بکنن و این بخوان این موضوعات رو
برای مردم جور دیگه‌ای نشون بدن. اما نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه، ما می‌بینیم که یه سری از افراد سیاسی مثل این چه آقای پزشکیان و افراد دیگه شروع میکنن، افرادی که از الان دارن بیل میزنن واسه نمایندگی مجلس دور بعد، شورای شهر و چیزهای مختلف، شروع میکنن مصاحبه کردن، میگن که باید این قضیه شفاف بشه، چرا گشت ارشاد وجود داره، چرا این کارا رو میکنید، چرا وحشیگری میکنید، چرا مسئولان نمیان پاسخ بدن. آقای پزشکیان شما 3 تا سور به آدم پررو زدی لامصب. شما خودت به همراه علی مطهری جز نمایندگان مجلسی بودید که سال 1390 در مجلس برای رئیس جمهور وقت طرح سوال کردید. فکر میکنم آقای احمدی نژاد بود، بله، و به ایشون گفتید که چرا گشت ارشاد رو اجرایی نمی‌کنی. شما خودت جز موافقای گشت ارشاد بودی، بعد الان میای جلوی تلویزیون راست به مردم و کمال پررویی میگی که چرا گشت ارشاد وجود داره و چنین و چنان. به خاطر اینکه یه سری از این افراد مثل سری از این سلبریتی‌ها که الان این قضیه رو دیدن، مثل آدمای قلابگیر قلاب میندازن و ماهی میگیرن. بریم ببینیم صحبت‌های آقای پزشکیان. همه باید بعد یه عده اومدن این تصاویر رو وایرال کردن، صحبت‌های شجاعانه آقای پزشکیان در خصوص نمیدونم این اتفاقات و صحبت. ببینیم. بیان پاسخ بدن، نه اینکه برن اون دختر رو بگیرن کتک بزنن و بعد مثلا بله. برنامه درست بشه که جنازه‌شو تحویل بدیم، بعدم نیم شفاف سازی بکنیم، هی بگیم آقا اینجوریه. فقط از این نظر پزشکی کدوم فرمودی، کدوم دختر فرمودی؟ همون خانم امینی رو از نظر پزشکی من دیابت داشته باشم، فقط گزارشی دریافت کردین نزدیک ایشون. گوش بده، من پزشکم دیگه، جراح قلبم، فوق تخصصم، کوپنی هم نیومدم بالا، در تمام دورهات با اصطلاح خودم اومدم بالا و جزو رتبه‌های برتر کشورم بودم. از نظر علمی اینجوری نیست که همینجوری حالا مگر اینکه آنالیزش پاره بشه، خون شفاف بیایم به مردم بگیم آقا مثلا اینجوری بود، ما مثلا مقصر نبودیم، وضعیت این بود. نه اینکه بیایم هر روز یه جور خبر و بعد هر کی میخواد حرف بزنه براش یه دونه مثلا برخورد غیر اخلاقی دیگه‌ای براش. این نکته که فرمودید داله بر مستنداتی است که به شما رسیده یا خیر؟ من همون چیزا ببین، ما شفاف سازی کردن، الان یه اتفاقی افتاده، مردم گلایه دارن، خب شفاف سازی بکنید، نه اینکه هر کی اومد یه حرفی بزنه بگید آقا اینا ضد نظامن، با نمیدونم اروپایی‌ها با خارجی‌ها. اون شفاف سازی که مد نظر شماست چگونه است؟ شفاف سازی یعنی اینکه اگر الان یه اتفاقی افتاده، ریاست محترم جمهورم گفتن، هم تسلیت گفتن به خانواده، هم یه اتفاقی در یه جایی بالاخره منجر به چیزی شده که واقعا از نظر روحی آدم ناراحت میشه. این خب تسلیت حالا یعنی شفاف سازی. مردم تصور میکنن، نمیذاریم حرفمو بزنم که. آخه شما نکاتی میگین که من دارم میگم دارید... روش شفاف سازی رو میخوام بهتون. من وزیر بودم، بله. خبرنگاری که از کانادا اومده بود فوت کرد تو زندان، بعد دولت منو مسئول کرد برم ارزیابی کنم. خب رفتیم ارزیابی کردیم، دیدیم تو زندان به اصطلاح اینو زدن. خب حالا عکس هم نشون میدین، حالا این میگن عکس نشون، خب بیا شفاف اینو بگن آقا دولت بیاد یه تیمی بذاره ارزیابی بکنه و بعد این تیم بگه آقا هیچ اتفاق، 2 نفر هم از این آدمایی که قرض و مرض دارن بذاره، کاری نداره که. وقتی ریگ تو کفش من نیست، از چی میترسی که شفافش بکنی؟ ما برخورد نامناسب با این خانم نکردیم، خب نکردی، خب شفافش کن تا مردم از این التهاب در بیان، بهانه هم دست رسانه‌های ضد انقلاب اون طرف مرزی نیفت. بله، این هم صحبت آقای پزشکیان بود. اما نکته‌ای که وجود داره اینه، مردم حافظه تاریخی ضعیفی تقریبا حالا خیلی هاشون دارن. از قدیم الایام دیگه یه سال 88 شد، چیزای مختلف که شد، مردم تو ریختن تو خیابون و رفتن پشت میرحسین موسوی، رفتن پشت خاتمی، رفتن پشت استطربه، آقا دمشون گرم، اینا طرفدار ما هم، بریزیم تو خیابون دیگه. خود انقلاب و از چی دفاع می‌کرد؟ از اینکه آره اینها خودشون مخالف حجابن، خودشون مخالف نمیدونم این صحبت‌ها هستن. همین میرحسین موسوی، همین زهرا رهنورد کسایی بودن که جزء تصویب کننده های طرح حجاب در ایران بودن. برید بخونید تاریخ رو. خود خاتمی جزء کسایی بود که موافق طرح حجاب در ایران بود، موافق این بود که بعد مردم خانوما بعد حجاب داشته باشن، روسری داشته باشن. خود روحانی، راه دور بریم چرا؟ بهتون نشون میدم. این آقای روحانی ایشون
ایشون هم خب به هر حال زیر دست خاتمی بودن دیگه. خاتمی اصلا این روحانی آورد بالا. اینا همشون جزء باند اصلاح طلبان دیگه. خود روحانی کسی بودش که آقا هی فشار می آورد، سوک میداد، میگه آقا باید حجاب باشه، میگه من رفتم این ور رفتم اون ور، گفتم باید طرح حجاب عملی بشه. بعد جالبه که تریبون رسانه اینا کی بود؟ مسیح النجات بود که 24 چسبیده بود به خاتمی و نمیدونم کروبی و میرحسین و کسای دیگه. تا همین چند سال پیش که توی لندن هم بود عاشق سینوچاک اصلاح طلبا بود. بعد الان یهو علم مبارزه با افبا و باریک کلمه بخونید حافظ. بعد چند روز پیش هم من دیده بودم که اومده بود توی ایران اینترنشنال گفته بود که من حاضرم با این و اون نمیدونم مناظره بکنم. خانم مسیح النجات بیا با من مناظره بکن. 2 ساعت تو صحبت بکن، 3 دقیقه من صحبت میکنم. به جوابای من به سوالای من توی 2 ساعت شما جواب بده. برام میتونی جواب بدی. میشینید جلوی تلویزیوناتون انحصاری تلویزیون گرفتید، بودجه از فلان کشورهای خارجی گرفتید، میاد برای مردم نمیدونم حرفای چرت و پرت قرقره میکنید. فکر میکنید هنره؟ برید تلویزیوناشون رو نگاه بکنید. 5 تا کارشناس آوردن، هر دفعه میچرخه. یه بار راجع به چافازلاب صحبت میکنن، یه بار راجع به خوش شدن کارون صحبت میکنن، یه بار راجع به حجاب صحبت میکنن، یه بار راجع به خودرو صحبت. کارشناساشون راجع به همه موضوعات نظر میدن. من نمیدونم چه کارشناسایی که راجع به همه موضوعات فنی و غیر فنی صحبت میکنن. ما هم تاریخو خوندیم به اندازه خودمون، والا سوادم داریم. اینا فکر میکنید من چرت و پرت میگم؟ بفرمایید. این آقای روحانی ببینید چه با افتخار از آغاز طرح حجاب صحبت میکنه. ما آمدیم و تا همون روزها که این بحث مطرح شد تو کمیته و ستاد مشترک و بحث کردیم و گفتیم ما از اول باید از ارتش ما شروع کنیم. اگه بناس الزامی بشه که خود اول از نیروهای مسلح اینا باید اطاعت کنن، حالا تا برسیم به ادارات. اونجا بحث شد میشه نمیشه و قرار شد که ما این رو به عهده بگیریم. من تو ستاد مشترک همه رو جمع کردیم. عدد خیلی زیاد نبود البته، حالا یادم نیست چقدر بود، 20 نفر بودن. 1-2 نفر با روسری بودن، بقیه هم بی حجاب. من رفتم براشون توضیح میده. ببینید داره توضیح میده که داستان از صحبت کردم. گفتم که باید با روسری همه بیاد از فردا. اینجا نظامیه، اینجا ارتش فلان، مقررات ویژه خودش داره. فرمانده وقتی چیزی میگه امام فرمانده شماست وقتی دستور داده میشه. به اضافه این کالا یک آیات و روایات و آخرت و دنیا و به نفع شماست و سالم میکنه محیط رو و خلاصه تهش هم التیماتوم دادیم که از ببینید تهش هم التیماتوم دادیم فردا هیچ که حق نداره بدون حجاب. توضیحاتو میبینید خیلی اونجا شلوغ کرد، خیلی سوسکی. همین اصلاح طلبها واسه حجاب مردم نقشه کشیدن، قور زدن، داد زدن، یکی گفت نمیشه میشه. خلاصه اونجا ما محکم گفتیم نمیشه، از فردا باید همه باید. گفتیم من به دجمان و اینا هم گفتیم اگه بیاده به راش نده دیگه از فردا. به همین راحت. از اونجا ما شروع کردیم. بعدش آمدیم تو نیروها. من آمدم تو نیروی هوایی، به من گفتن برابر برو نیروی هوایی و فرداش من رفتم نیروی هوایی. یه سالونی بود، همه اینا رو جمع کردن و تو همین دوشان تپه همه جمع شدن اونجا زیاد بود عدد این زنها، اونجا خیلی بود. اونجا صحبت کردیم، خیلی شلوغ کردن زنها. گفتیم ببینید این دستوره، باید این کار بشه. بود دستور خودش و باند میرحسین موسوی و افراد مختلف اصلاح طلبان اینو راه انداختن. بعد میگه دستور بوده. به هر حال حالا هر نکته‌ای دارید مسئله نیست، ما که نمیگیم چادر سر کنید فلان، بحث چادر نیست و بحث روسری نیست و کم کم یه چیزی نیست، ذره سختگیری میکنید، یه چیزی نیست، سر کنید این برای آخرتتون دنیاتون. برای آخرت و دنیای مردم هم تصمیم میگیرن. بهتون گفتم اول صحبت دیگه به زور میخوام ببرم. و اونجا هم تهش ما گفتیم که از فردا ما میگیم که کسی بی‌حجاب باشه راش ندن، اینجا نمیشه این مقرراتی. و دریایی من این 3 جا رو در تهران رفتم صحبت کردم براشون، برای زنا. یه مقداری اول استدلال و این از لحاظ اجتماعی و از لحاظ سلامت جامعه و بله. میخوام به شما بگم که ما هم همچین حافظه تاریخمون بدک نیست، میتونیم بریم بکشیم بریم ببینیم چی از جاش در اومده چی سر جاشه. فقط هم این که ببینید برای اینکه بخواد این قضایا رو شفاف بکنن من 2 تا سوال دارم. یکی این که حالا این حافظه تاریخیش بود، میخوام به این برسم. اون تصاویر راهروی اون محل گشت ارشاد پخش بکنید. 2 اینکه تو همه جای تهران دوربین وجود داره.
تو تمام خیابونا دوربین وجود داره، خصوصا نزدیک ایستگاه مترو. چه جور تصاویر دوربین‌های مداربسته جایی که گشت ارشاد قرار داشته که نزدیک ایستگاه مترو بوده تا الان منتشر نشده که چه جوری برخورد میکنن با مردم. الان چند هفته پیشم یه خبر رسیده بود دست ما، البته بعد بریم راستی آزمایش بکنیم که آقا دوربین‌های همون نزدیک ایستگاه مترو که خانم مهسا امینی رو بازداشت کردن از جا کندن بردن دوربیناشو. این هم خبری بوده که آره به دست ما رسید. ولی خب الان مردم نه تنها دیگه به دنبال شنیدن حقیقت هستن و حرفای شما رو باور نمیکنن، بلکه دیگه صبرشون هم تموم شده. یکی از نماینده مجلس هم اومده گفت که اصلا گشت ارشاد اجازه قانونی نداره، تو قانون اصلا همچین چیزی نیومده. اون دیگه کلا بیخ و بن زد همشونو. ولی در هر صورت مرسی که تا این لحظه با ما بودید. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید و نظر خودتون رو هم به ما بگید. ممنون از شما.